وای خدا چقدر قشنگه. اگه دوست داری مسیر رسیدن به این آبشار زیبا رو ببینی این ویدیو رو تا آخر ببین. روستای شیوند یکی از خاص‌ترین روستاهای استان خوزستان. روستایی تو دل کوههای زاگرس و تو حاشیه دریاچه سد کارون 3. مسیر رایج دسترسی به شیوند از طریق شهر ایزه و بعد اسکله رکعت هستش. تو اسکله رکعت میتونی ماشینت رو سوار شناوره که بهش باروج میگن بکنی، یا اینکه سوار قایق بشی و روی دریاچه خودت رو به روستا برسونی. به اسکله شیون که برسی ماشینایی هستن که تو رو تا نزدیکی آبشار میبرن. ولی ما مسیر متفاوتی رو انتخاب کردیم. از دهدز با ماشین شخصی و از جاده سادات حسینی حرکت کردیم. یه جاده کوهستانی خلوت و به شدت تماشایی. مسیرش پر از پیچ‌های نرم، چشم‌اندازهای باز و لحظه‌ای بود که آدم ناخودآگاه فقط برای دیدن مناظر سرعت رو کم می‌کرد. ویدیو کاملتر این جاده تو کانال هست که اگه به مسیر و طبیعت علاقه‌مندی حتما ارزش دیدن داره. به نزدیک روستا که رسیدیم پسر نوجوانی با موتورش ما رو به سمت آبشار راهنمایی کرد.
در انتهای مسیر ماشین رو با پرداخت هزینه جزئی توی یکی از باغ‌ها پارک کردیم. علامت برو جلو علامت اینجا دیگه تقریبا میشه آخرین مسیر آبشار. ماشین بزن داخل خونه اگه جایی سمت آره بزن بغل پارسی داخل راه نباشه تو ماشین چیز خاص سر کار کنه داخل مسیر. آبشار در نزدیکی روستا قرار گرفته. آبش از چشمه‌های زاگرس تامین میشه و از ارتفاع حدود 50 متری روی صخره‌ها میریزه. از اینجا تا پای آبشار یه مسیر نسبتاً ناهموار با شیب تند رو باید بالا بریم که حدود نیم ساعت طول میکشه. بهترین زمان بازدید از شیوند از اوایل بهار تا اوایل پاییز، چون هوا خنکه و آبشار در پر آب ترین حالتشه.